با سلام دوستان عزیز، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه 8 استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در جلسات گذشته به شناخت و تشخیص سطوح ولید پرداختیم و همچنین نقاط ورود رو بررسی کردیم. در این جلسه میخوایم به مفهوم چرخه در استراتژی سطوح ولید اشاره کنیم. دوستان این جلسه مهمی هستش، چون در حقیقت ادامه دهنده نکات تکمیلی در جلسات گذشته که مربوط به تایید نقطه ورود میشد و تو این جلسه میخوایم خدمت دوستان بیان کنیم. بخوایم به مفهوم چرخه در ایچیموکو بپردازیم. مبنای چرخه ها در ایچیموکو 52 کندل یا چرخش اسپن بی هستش. ما معمولا شروع چرخمون با یک های و لو هستش. وقتی که تنکانسن ما چرخش داره، حالا حد اکثر 8 کندل که به گذشته چرخش تنکانسن ما بریم، ما اون های و لو رو میتونیم ابتدا یا مبنای چرخمون در نظر بگیریم. عرض کردم چرخهای مبنا در ایچیموکو رو ما 52 کندل یا با چرخش اسپن بی در نظر میگیریم. خب شروع چرخه ما در حقیقت میتونه اون های و لوی باشه که بعدش تنکانسن چرخش داره. به عنوان مثال اگر اینجا دقت کنید روی چارت، این شادویی که زده شده یا در حقیقت این لویی که اینجا زده شده و بعدش ما تنکانسنمون چرخش داشته، چرخش معتبری هم بوده. عرض کردم چرخش های معتبر چرخش هایی هستن که های و لو شکسته میشه. خب ما حد اکثر از چرخش تنکانسن 8 کندل که به سمت عقب برگردیم میتونیم این های و لو ابتدای چرخه رو مشاهده کنیم. خب اینجا با چرخش تنکانسن در همون ابتدا این لو ابتدای چرخه برای ما ایجاد شده. خب در ادامه وقتی این های و لو ابتدای چرخه زده میشه و ما چرخش تنکانسن رو داریم، در ادامه چرخمون ما کراس داریم و چرخش گیجنسن رو داریم و در انتها چرخش اسپن بی رو داریم. یعنی اسپن بی ما اینجا برای ما تکمیل کننده چرخه ما هستش در واقع. خب ما وقتی که اسپن بی برای ما میچرخه، در حقیقت عرض کردیم در جلسات گذشته اسپن بی برای ما روندساز هستش، یعنی روند رو برای ما مشخص میکنه. چرخش معتبر اسپن بی که های یا لو 52 دوره شکسته بشه و چرخش معتبری داشته باشه برای ما روند مشخص میکنه یا روندساز هستش. اینجا اسپن بی برای ما روندساز هستش. خب ما میخوایم تو این جلسه که جلسه خیلی مهمی هم هستش به مفهوم این حرکات چرخه، این چرخش های تنکانسن، گیجنسن و اسپن بی که تکمیل کننده چرخه است بپردازیم و نقطه ورودی که با این چرخش ها داده میشه رو بررسی کنیم که ببینیم نقطه ورود بهینمون تو این چرخش ها به چه صورته. خب در این مثال که اینجا مشاهده میکنید تنکانسن ما چرخیده، با تأخیر ما شاهد چرخش کیجن هستیم. این تنکانسن ما اگه اینجا چرخیده باشه، از این فلت که چرخیده ما اینجا در نظر میگیریم، این فلت که چرخیده شده، ما اگه یه باکس 9 دوره اینجا بندازیم مشخصه که بعد از این چرخش این باکس 9 دوره شکسته شده و این چرخش برای ما معتبر شده. خب ما از این چرخش اگه تا چرخش گیجنسن یک حالا بررسی کنیم، میبینیم که با تأخیر گیجنسن اومده
نسبت به چرخش تنکانسن چرخیده. پس وقتی که چرخش کیجنسن با تأخیر نسبت به چرخش تنکانسن باشه، ما در اون جلسه‌ای که مربوط به چرخش‌های همزمانی بود اشاره کردیم، گفتیم وقتی که چرخش‌ها همزمان باشن، حالا چرخش‌های تنکانسن و کیجنسن و مخصوصا به چرخش کیجنسن نسبت به اسپن بی اشاره کردیم. گفتیم وقتی این چرخش‌ها همزمان باشن ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی رو داریم. خب اینجا مشاهده میکنید که با تأخیر زیاد، یعنی بالای 10 کندل، کیجنسن اومده نسبت به تنکانسن چرخیده. خب این چرخش نمیتونه برای ما یک چرخش همزمانی و ایدئالی باشه، در نتیجه انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی رو نداریم و مشاهده میکنید بعد از چرخش کیجنسن ما یک لگ اصلاحی یا حالت پولبک رو داشتیم. اگر این چرخش همزمان بود، یعنی وقتی که تنکانسن ما میچرخید، حالا با یک اختلاف جزئی در حد 1-2 کندل که بشه بگیم چرخش همزمانی هستش، کیجنسن ما میومد میچرخید، ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی تر رو داشتیم که بیاد بره و تارگت های بالاتر رو حتی برای ما تاچ کنه. ولی اینجا چون چرخش با تأخیر بوده، چرخش کیجنسن نسبت به چرخش تنکانسن، ما انتظار دیگه یک حرکت با مومنتوم بالا رو نداریم و مشاهده میکنید که در این چرخش ها، یعنی در اکثر مواقع وقتی این چرخش کیجنسن نسبت به تنکانسن با تأخیر هستش، ما بعد از چرخش کیجنسن که میاد و های حالا 26 دوره رو بعضی جا میزنه بعضی موقع نمیزنه، ما انتظار یک پولبک یا لگ اصلاحی رو داریم. خب در ادامه مشاهده میکنید دیگه، در ادامه مشاهده میکنید که این حرکت خب به خاطر اینکه این یک چرخش با تأخیره، برای ما این حرکت با مومنتوم بالا ایجاد نمیشه و در ادامه کیجنسن ما دوباره ما یک کراس داریم، یک کراس حالا نزولی داریم و کیجنسن ما میاد میچرخه و یک لو میزنه. خب چرا این حرکت منجر به یک تشکیل حالا یک روند یا یک حرکت با مومنتوم قوی هم برای ما نشده؟ باز مشاهده میکنید که این چرخش کیجنسن نسبت به این چرخش تنکانسن که اینجا تنکانسن ما میچرخه و یک لو 9 دوره میزنه، اینجا باز با تأخیره. مشاهده کنید چرخش کیجنسن نسبت به چرخش تنکانسن با تأخیر هستش، پس ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی اینجا نداریم. مشاهده میکنید که دقیقاً بعد از این که کیجنسن ما میچرخه و یک لو 26 دوره میزنه، ما اینجا در حقیقت یک پولبک یا یک برگشت اینجا داریم. یعنی ما اگه میخواستیم با این زده شدن لو 26 دوره وارد بشیم، اینجا استاپ شما فعال میشدش و علتش هم اینه که این چرخش کیجنسن باز نسبت به چرخش تنکانسن که توی این نقطه اومده لو 9 دوره برای ما زده، یک چرخش در حقیقت یک چرخش با تأخیره. چرخش این دوتا با تأخیر انجام شده. اینجا مشاهده کنید، اینجا با این کندل در حقیقت لوی 9 دوره تنکانسن زده شده، اینجا چرخش تنکانسن برای ما تایید میشه، چرخش حالا که به سمت پایین و لو زده، و اینجام چرخش کیجنسن که اومده لو 26 دوره رو برای ما زده تایید میشه. خب مشاهده میکنید اختلاف بین این دوتا چرخش رو نگاه کنید، 10 کندل هستش. خب این چرخش نمیتونه برای ما یک چرخش با مومنتوم قوی باشه. چرا؟ چون ما در استراتژی سطوح ولید که در جلسات گذشته عرض شد، چرخش‌های همزمانی برای ما خیلی مهم هستند و اعتبار خیلی بالایی دارند. چرخش همزمانی یعنی چی؟ یعنی همزمان های یا لو 9 دوره یا 26 دوره زده بشه و از اون خیلی مهمتر همزمان ها یا لو 26 و 52 دوره که مربوط به چرخش همزمانی کیجنسن و اسپن بی میشه برای ما انجام بشه. خب ما گفتیم این چرخش های همزمانی نهایتا با 1-2 کندل برای ما قابل قبوله. وقتی که بیشتر از 4 کندل و به بالا بشه، این دیگه برای ما چرخش همزمانی حساب نمیشه و چرخش با تأخیر ایجاد میشه. چرخشی هم که با تأخیر باشه
این اجزا نسبت به هم با تأخیر داشته باشن، ما انتظار یک حرکت با مومنتوم بالا یا با مومنتوم قوی دیگه نداریم. انتظار یک حرکت با لگه های اصلاحی، یک حرکت های پولبکی رو ما اینجا باید داشته باشیم. این در حقیقت یک فیلتری میشه برای نقطه ورود ما که ما با هر چرخشی در حقیقت وارد پوزیشن نشیم. خب در ادامه مشاهده میکنید که اینجا اسفن بی ما میاد میچرخه، یعنی میاد های 52 رو زده میشه و همزمان میشه با چرخش کیجنسن ما. کیجنسن ما قبلش چرخش به سمت پایین داشته، یعنی نزولی بوده، چون اومده لو زده اینجا. مشخصه دیگه، ما اگه یه باکس 25 تایی بکشیم، من این باکس ها رو دوستان دستی میکشم که خیلی ساده بخوام توضیح بدم، اگر خب اندیکاتور رسم باکس هم هست، ولی ما هدفمون تو این دوره آموزشی اینه که همه چی رو خیلی ساده و کاربردی خدمت دوستان بیان کنیم. خب ما تو این باکس 26 دورمون که از نقطه چرخش کیجنسن در حقیقت کشیده میشه میکشیم، میبینیم که تو این نقطه، تو این قسمت ما لو 26 دورمون زده میشه. خب عرض کردم چون چرخشش نسبت به چرخش تینکانسن با تأخیر بوده، خب این چرخش برای ما یه چرخش با مومنتوم قوی و با اعتبار نیستش دیگه و ما نباید انتظار یک روند نزولی داشته باشیم. هرچند که چرخشش زیر ابر کومو بوده و کراس نزولی دادیم، در ایچی کلاسیک به شما میگفتن که کراس هایی که زیر کومو باشه برای ما انتظار یک حرکت قوی داریم، ولی خب این کلیته. ما وقتی میایم اینجا چرخش ها رو دقیقاً بررسی میکنیم و چرخه رو بررسی میکنیم، متوجه میشیم که وقتی این چرخش ها کیجنسن نسبت به تینکانسن با تأخیره نمیتونه برای ما یک روند قوی یا یک مومنتوم قوی ایجاد کنه. خب در ادامه مشاهده میکنید که اینجا دیگه اسپن بی ما میچرخه که چرخش های اسپن بی که تو جلسات قبل خیلی بهش تاکید شد و اشاره شد برای ما خیلی مهم هستن، چون در حقیقت اسپن بی برای ما روندساز هستش. خب این چرخش اسپن بی که اینجا انجام میشه، ما یک باکس 52 رو اگه اینجا رسم کنیم اینجا میشه دقیقا این باکس 52 ما عموما میره این پایین. خب مشاهده میکنید تو این باکس 52 دوره های 52 دوره اینجا زده میشه و اگه بیام همین باکس 25 تایی هم رسم کنیم، باز مشاهده میکنیم که های و لو 26 دوره و 50 دوره در حقیقت یکی هستش و اینجا وقتی میگیم چرخش همزمانی، این قسمت های و لو های 26 دوره این قسمت میشه این شادو اینجا میشه در حقیقت، تو این شادو میشه های 26 دوره ما. اینجا میشه های 26 دوره که وقتی این باکس رو میکشیم و 52 دورش هم میکنیم میبینیم این های مشترکه، دقیقا این های با های 52 دوره مشترکه و اینجا وقتی که این چرخش رو اینجا انجام میشه در حقیقت اینجا چرخش همزمانی ما داریم بین کیجنسن و تینکانسن، ما یه چرخش همزمانی داریم اینجا، میاد های مشترک 26 دوره و 50 دوره رو برای ما زده میشه. این چرخش وقتی بهش میگیم همزمانی در حقیقت همینه، یعنی های مشترک 26 و 50 دوره با هم زده میشه در یک کندل، تو این کندل زده میشه. خب ما تو جلسات قبلم زیاد تاکید کردیم و توضیح دادیم، گفتیم وقتی که ما چرخش اسپن بیو داریم و این چرخش همزمان میشه با چرخش کیجنسن، یعنی های یا لو 26 و 52 با هم زده میشه یا با هم شکسته میشه، ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی یا بالا رو داریم که مشاهده میکنید دیگه با یک حرکت با مومنتوم بالا رفته و تارگت سطح ولید بالاتر ما رو که محدوده 69 کار میشه برای ما تاچ کرده، حتی بدون پول بک.
عرض کردیم وقتی چرخش همزمانی بین اسمن بی و کیجنسن اتفاق میفته حتی فرصت پولبک هم به ما داده نمیشه و بدون پولبک میره تارگت سطح ولید بالاتر رو برای ما تاچ میکنه. خب اینجا چرخش اسمن بی ما نسبت به این لو ما اینجا درسته که نسبت به این لو حدود 36 کندل بوده و نمیشه بگیم به این لومون نزدیک بوده، ولی چون با کیجنسن ما چرخشش همزمان بوده، چون کیجنسن ما قبلش یه چرخش نزولی داشته و حرکتش نزولی بوده، اینجا دیگه چرخیده و حرکتش سودی شده و با اسمن بی ما چرخشش همزمان شده. این حرکت برای ما یک حرکت با مومنتوم قویه و ما میتونستیم حتی توی این نقطه که مستقیم زده میشه های و لو مشترک 26 و 52 وارد بشیم و این ریوارد رو تا تارگت سطح ولید بالاتر رو بگیریم. خب هر چقدر این چرخش اسمن بین نسبت به این های لو ابتدای چرخه نزدیکتر باشه، باز اون روند که ایجاد میشه برای ما قوی تره، اون مومنتوم برای ما قوی تره. یعنی این چرخش اسپن بی نسبت به این های و لو ابتدای چرخه هر چقدر نزدیکتر باشه و چرخش همزمانی هم داشته باشیم با کیجنسن، این روندی که برای ما شکل میگیره یا این مومنتومی که برای ما شکل میگیره قوی تره. حالا وقتی که در حالت ایدئالش هر سه این اجزا یعنی تنکانسن، کیجنسن و اسپن بی در ابتدای چرخه با هم بچرخن و چرخش معتدل داشته باشن، دیگه اون حرکت برای ما خیلی معتبر و قوی میشه، با مومنتوم قوی میشه. خب این لوه تا وقتی که اسپن بی نچرخه برای ما ولید نمیشه. ما اینو در جلسات ابتدایی گفتیم، ابتدای دورمون گفتیم وقتی این های و لو برای ما ولید میشود که اسپن بی بیاد بچرخه و های یا لو 52 رو بشکنه، بعد که شکست اون باکس، اون های و لو برای ما میشه ولید. یعنی اگه ما یه باکس 52 رو بکشیم و اسپن بیمون بیاد اینجا بچرخه، چه اسپن بی ما چرخیده دیگه، تو این قسمت اسپن بی ما چرخیده. ما اگه اینو بیاریم باکس اینجا بکشیم، از اینجایی که اسپن بی ما چرخیده، این بحث جلسه اوله. ما اگه اینجا بیایم یه باکس 52 دوره رسم کنیم، اینجا که اسپن بی ما چرخیده و های 52 رو زده، تو همون باکس پایین ترین لو 52 دوره برای ما میشه ولید، که این شادو که پایین ترین لو 52 میشه برای ما اینجا دیگه الان ولید شد. یعنی تا وقتی که اسپن بی نچرخه و های 52 رو نزده، این لو برای ما ولید نمیشه. حالا های لو که ولید میشه رو دیگه ما قبلا توضیح دادیم دیگه، اون های لو برای ما اعتبار پیدا میکنه و در برگشت حالا قیمت به اون سطح ولید ما انتظار ریورس یا برگشت داریم. حالا هر چقدر که این چرخش ها در ابتدای چرخه باشن، یعنی این چرخش های کیجنسن ما در ابتدای چرخه باشن، در ابتدای این لوه باشن، اون سطح برای ما اعتبارش خیلی قوی تره. اعتبارش قوی تره یعنی چی؟ یعنی هم در ابتدا چرخش که میره برای ما یک حرکت میسازه اون قوی تره، هم در آینده که قیمت بر میگرده به این سطح و احتمال اینکه برگشت داشته باشه در برخورد اولش برای ما خیلی قوی تره. پس اعتبار سطوح ولید در حقیقت با چرخش اسپن بیه که چرخش اسپن بی هر چقدر نزدیکتر به این های لوه باشه یا این چرخش های اجزا هر چقدر به هم نزدیکتر باشن و همزمان با هم همزمان باشن، این سطح ولید برای ما اعتبار بالاتری پیدا میکنه. خب بریم مثالهای دیگر رو بررسی کنیم. خب اینجا رو اگه مشاهده کنیم، اینجا مثال خیلی خوبی هستش، دوستان نگاه کنید. همزمان سه تا عضو ما، اجزای ما، تنکانسن، کیجنسن و اسپن بی برای ما چرخش داشتن. حالا چرخش تنکانسن رو بخوایم در ابتدا بررسی کنیم، اینجا یه چرخش معتبر داشتیم دیگه. اینجا
نسبت به چرخش کیجنسن با یک کندل بوده. گفتیم یک کندل دو کندل رو میتونیم چرخش همزمانی حساب کنیم، حالا با اختلاف جزئی یک دو کندل. خود اسپن بی رو بخوایم بررسی کنیم نسبت به کیجنسن دقیقاً با یک کندل اینا چرخش داشتن. خب ما اگه بگیم یه باکسی بکشیم از چرخش همزمانی کیجنسن از ابتدای این سه تا جزء در حقیقت از ابتدای چرخش داشتن. پس ما یک حرکت میتونیم با مومنتوم قوی داشته باشیم که حالا در ادامه بررسیش میکنیم. خب اینجا اگه ما یه باکس 52 دوره بیایم رسم کنیم، این میشه لومون، پایمون هم که این بالاه. خب با چرخش اسپن بی و زده شدن لو 52 دوره که این لو میشه اینجا میشه لو 52 دوره ما میشه، های 52 دوره ما تو همون باکس چی میشه؟ ولید میشه. این های ما میشه، های ابتدای چرخه میشه، ولی تا وقتی که عرض کردم اسپن بی نیاد به چرخه و لو 52 دوره نزنه این های برای ما ولید نمیشه. الان چون اسپن بی اومد چرخید و لو 52 دوره زد، این های برای ما چی شد؟ این های برای ما ولید شد. وقتی هم ولید میشه های در ادامه در ابتدا خب انتظار یک حرکت با مومنتوم داریم چون چرخش همزمانی بوده و در آینده چون این چرخش ها در ابتدای این های بوده، یعنی هم چرخش همزمانی بوده هم چرخش اسپن بی نزدیک این های بوده، این در ابتدای چرخه بوده در حقیقت میتونی بگیم. انتظار داریم که وقتی قیمت میاد برمیگرده اگر نتونه تنکانسن این سطح ولید رو بشکنه، گفتیم شکست سطوح ولید با تنکانسنه و میتونه یک برگشت حتی با قوی‌تری هم برای ما داشته باشه. خب اینجا اسپن بی چرخید روی 52 دوره زد، های ابتدای چرخه ما ولید شد. خب اجزای ما مخصوصا اسپن بی ما در حقیقت در ابتدای چرخه ما چرخیده، پس ما در ادامه انتظار یک حرکت با موتور قوی داریم که مشاهده میکنیم بعد از اینکه این لو زده میشه، این لو 52 دوره یه پول بک جزئی میزنه به حالا اسپن بی یا کیجنسن، اینجا به کیجنسن زده روی هم افتاده و حتی در پول بک دوم هم فرصت ورود میده و مشاهده میکنید که با یک حرکت با مومنتوم قوی میره و این ریوارد رو برای ما میده. شما اگر تو این پول بک هم وارد میشدید میتونستید حالا حد ضرر رو حالا چرخش تنکانسن در نظر بگیرید، چرخش صعودی تنکانسن در نظر بگیرید و یک ریواردی تا سطح ولید پایینتر رو که به شما داده رو در نظر میگیرید که با یک ریوارد خیلی خوبی و اومده و تیپی ما رو تاچ کرده. خب مشاهده میکنید که چون این چرخش در ابتدای این چرخش اجزا مثلا اسپن بی در ابتدای چرخه بود، حرکت حتی با مومنتوم قوی برای ما شکل گرفت و همچنین چرخش همزمانی که بین اجزا بود که ما بیشتر منظورمون چرخش همزمانی که بین کیجنسن و اسپن بی هستش. خب نکته‌ای که میتونیم اینجا بگیم اینه که وقتی که این اجزا به همون نزدیک میشن و حالت فلت به هم میگیرن، احتمال این که چرخش ما همزمانی باشه یعنی با هم بچرخن های و لوی حالا 26 و 52 یا حتی های و لوی 9 دوره و 26 دوره که بین تنکانسن و کیجنسن زده بشه خیلی بیشتره. پس خود این فلت شدن اجزا نزدیک هم یا حتی بعضی موقع روی هم میافتن میتونه برای ما یک نشان باشه، یک سیگنال باشه که ما میتونیم اینجا یه چرخش همزمانی داشته باشیم و میتونیم نقطه ورودمون رو روی حتی زده شدن هایولو 26 و 52 دوره، هایولو مشترک 26 و 52 دوره ست کنیم. این چرخش ها که به صورت همزمان هستش معمولاً کمتر فرصت پول بک داده میشه، ولی چرخش هایی که همزمان نیستش، چرخش هایی که اسپن بی و کیجنسن رو عرض میکنم همزمان نیست، با یک حالا اختلاف چند کندیلی هست،
ما انتظار حرکت با مونتو قوی رو در ابتدا نداریم و میتونه حالا به ما یه پولبک روندی بده که پولبک روندی تاییدش با چرخش تنکانسن هستش و بعد بیاد به ما تی پی پایین تر رو بده. اگه بشه از اون دست مثالم اگه پیدا کنیم خدمت دوستان اشاره میکنیم بود. خب باز اینجا نه مثال خیلی خوبی هستش، مشاهده میکنید این لو ابتدای چرخه ما هستش دوستان، این لو تا وقتی که اسپن بی نچرخه این لو برای ما چی ولید نمیشه. این لو ابتدای چرخه ما هستش. خب لو ابتدای چرخه چطور پیدا میکنیم؟ وقتی که تنکانسن ما عرض کردم میچرخه حد اکثر 8 کندل قبلش یا 9 کندل قبلش اون لو میشه لو ابتدای چرخه ما. حد اکثر عرض کردم ممکنه وقتی که تنکانسن ما میچرخه این لوه حتی نزدیک چرخش تنکانسن ما باشه به اختلاف مثلا جزئی که 2 کندل، ولی ما هم دیگیم حد اکثر از چرخش تنکانسن شما 8 کندل حالا 9 کندل بیاید این لو ابتدای چرخه رو مشاهده میکنید. خب میبینید که تنکانسن ما چرخیده را چرخش های 9 دوره زده شده و حالا فکر کنم همزمان لو 9 دوره هم از دست داده شده. این چرخشی که اینجا داشتیم بله های 9 دوره برای ما زده شده با این شادویی که اینجا هست. من اینو بزرگش کنم که متوجه بشید. خب با این شادویی که هستش این از نقطه چرخش تنکانسن اگه ما یک باکس 9 دوره وصل کنیم که دقیقاً میشه باکس 8 دوره برای ما. اینجا میشه این شادویی که زده شده در حقیقت اومده های باکس 9 دوره ما رو زده و چرخش به سمت بالای تنکانسن رو برای ما ایجاد کرده اینجا. خب تنکانسن ما چرخیده با اختلاف خیلی زیادی کی جنسن اومده نسبت به تنکانسن چرخیده. پس در ابتدا اصلا کلا چرخش تنکانسن کی جنسن برای ما چرخش همزمانی نیست که ما حتی بخوایم در ابتدای دوره با چرخش کی جنسن وارد بشیم. نکنید با یک اختلاف 16 کندل کی جنسن اومده نسبت به تنکانسن چرخیده. بعد از چرخش کی جنسن تنکانسن مشاهده کنید ما کراس داشتیم. حتی بعد از این کراس خب ما اجازه نداریم وارد بشیم دیگه. چرا؟ چون بعد از این کراس اولا خب چرخش میشه چرخش با تأخیر. حتی اگه کی جنسن ما می اومد بعد از این کراس میچرخید باز ما یه باکسی مینداختیم نسبت به چرخش تنکانسن با اختلاف 5 کندل. خب چرخش همزمانی برای ما نمیشه که نویده یک حرکت با مومنتوم قوی داشته باشه. مشاهده میکنیم بعد از کراس اصلا تنکانسن کراس هم تایید نکرده چون همچنان فلت بوده. موقع این کراس حالا تایید میشه که تنکانسن کی جنسن بعد از کراس کی جنسن بیاد و به چرخه و یک های حالا اینجا 26 دوره بزنه. همچنان فلت بوده و اینجا اومده یک چرخش داشته که چرخش هم تازه معتبرم نبوده چون این چرخشه که کی جنسن انجام داده یک چرخشه که در اصل دست دادن لو 26 دوره بوده. های 26 دوره برای ما ایجاد نشده یا های 26 شکسته نشده. این چرخش معتبری هم نیستش. خب در ادامه مشاهده میکنید خب اینجا که ما اجازه نداریم تو این منطقه وارد بشیم چون چرخش کی جنسن ما نسبت به تنکانسن با تأخیر خیلی زیاده. این کراس هم که اصلا تایید نمیشه چون بعد از کراس اصلا کی جنسن این کراس رو برای ما تایید نمیکنه که نمیاد حالا سری های 26 دوره بزنه. در صورتی هم که اگه بعد از این کراس هم کی جنسن میومد های 26 دوره میزد باز با تأخیر نسبت به کی جنسن بود و حتی میرفت هایا میزد دوباره یه پول بک میومد میزد پایین و ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی رو نداشتیم. خب در ادامه مشاهده میکنید که در ادامه این چرخه مشاهده میکنید که اینجا آمده و اسپن بی ما چرخیده. اینجا بررسی بکنیم ببینیم آیا های این چرخش نتیجه زده شدن های 50 دوره بوده یا نه. خب اینجا این های 50 دوره ما میشه دیگه. ما اگه بیایم بررسی کنیم اینجا میشه های 50 دوره ما
دقیقا اینجا میشه دیگه، اینجا یه جورایی آره همزمان میشه انگار با یه اختلاف خیلی جزئی تو این نقطه‌ای که چرخش انجام شده های 52 دوره ما یا نمیشه بگیم، حالا با اختلاف خیلی جزئی های 52 دوره ما شکسته شده. در حقیقت اگه اینجا هایمون باشه یه خطی بندازیم اینجا، بله با یه اختلاف خیلی جزئی این های ما زده شده با این کندل بعدی. تو این کندل بعدی دقیقاً های ما زده شده اینجا میشه، تو این کندل بعدی این های ما زده شده. یعنی ما اگه این خطی از این های 52 باکسمون بندازیم اینجا تو این کندل، اینجا با این کندل های 52 ما شکسته شده. پس این چرخش برای ما یک چرخش معتبر اسمنبیه. مشاهده میکنید که همزمان باش کیجنسن ما هم چرخش داشته و خب طبیعتاً های 26 دوره هم اینجا زده شده و چون که حالا این چرخش نسبت به حالا یه چرخش همزمانی نیستش، چون اگه اینجا مشاهده کنید کیجنسن ما جلوتر چرخیده. خب این چرخش برای ما معتبر نشد اینجا دیگه، این چرخش برای ما، این چرخش کیجنسن برای ما معتبر نشد اینجا. در حقیقت اینجا این چرخش کیجنسن برای ما معتبر نشد چون نیومده بود این های 26 دوره رو بزنه. جلوتر کیجنسن اینجا تو این نقطه اینجا کیجنسن برای ما میچرخه و میاد یک های 26 دوره بالاتری میزنه. پس چرخش کیجنسن برای ما اینجا جلوتر انجام شده تو این نقطه. بذار من مشخص کنم تا متوجه بشید. اینجا چرخش کیجنسن برای ما انجام شده تو این نقطه. حالا چرخش اسفنبی کجا انجام شده؟ چرخش اسفنبی اینجا برای ما انجام شده، یعنی اینجا اومده های 52 رو زده. خودتون مشاهده کنید دیگه، آیا این چرخش همزمانیه؟ نه این چرخش همزمانی نیست، ولی با این وجود و اختلاف تقریبا 8 کندل، ولی با این وجود ما میتونستیم با چرخش اسفنبی وارد بشیم، چون عرض کردم اسفنبی برای ما روندسازه. حتی اگه چرخشش هم نسبت به چرخش کیجنسن همزمان نباشه به ما حداقل یک لگ اصلاحی صعودی برای ما میده تا تارگت سطح ولید بالاتر. مشاهده میکنید دیگه اینجا با بعد از چرخش اسفنبی اومده این تی پی رو که محدوده 71500 بیت کوین میشه رو به ما داده. این تی پی رو حداقل به ما داده، حرکت با موتور قوی اینجا نداده. چرا؟ چون چرخش ها همزمان نبوده. چرخش کیجنسن نسبت به اسفنبی همزمان نبوده. کیجنسن ما اینجا آمده های 26 دوره رو زده، اسفنبی ما اینجا آمده های 50 دوره زده با یک اختلاف 8 کندل. عرض کردیم این اختلاف باید در 1-2 کندل باشه، نهایتا بیشتر که باشه اون نمیتونیم به اون چرخش همزمانی در نظر بگیریم. چرخش های همزمانی حرکت با موتور قوی رو بعدش به ما میده. اینجا چون چرخش همزمانی نبوده ما انتظار یک حرکت با موتور قوی رو نداریم، ولی چون اسفنبی ما چرخش معتبر اینجا داشته ما میتونستیم این ریوارد رو بگیریم، این ریوارد رو داشته باشیم، حالا با یک حد ضرر مناسب که میشه زیر این حالا این کندل هایی که در حقیقت لو 9 دوره میشد یا چرخش تنکانسن، چرخش 19 تنکانسن میشد و به عنوان حد ضرر در نظر میگرفتیم بعد از این نقطه ورودمون با چرخش اسفنبی و خب ریواردمون هم میشد تارگت این سطح ولید بالاتر که میشد 71500. ولی وقتی که چرخش همزمان باشه چرخش اسفنبی نسبت به کیجنسن ما انتظار یک حرکت حتی بدون پول بک و با موتور خیلی قوی تری داریم. خب بریم مثالای دیگر رو بررسی کنیم که این مفهوم چرخه و چرخش ها، مثلا چرخش های همزمانی برای دوستان بهتر مشخص بشه.
اینجا الان مثال خیلی خوبی هستش اینجا. این دوستان این لوی که زده شده بعدش تنکانسن چرخیده. خب این لو میشه ابتدای چرخه ما، شروع چرخه ما، چون بعدش تنکانسن ما چرخیده و با یک تأخیر زیادی کیجنسن ما چرخیده. نکنید از نقطه چرخش کیجنسن نسبت تنکانسن اگه ما یک باکسی بندازیم با یک اختلاف 13 کندل اینا چرخیدن. خب مشاهده میکنید دقیقا بعد از چرخش کیجنسن ما پولبک رو داشتیم یا یک لگ اصلاحی داشتیم اومده اینجا. ما اگه با چرخش اینجا کیجنسن وارد میشدیم، یعنی با زده شدن های 26 دوره، اینجا استاپ شما فعال میشد که اصلا چرا؟ چون اصلا این چرخش همزمانی نبوده، با تأخیر زیاد بوده. در نتیجه بعد از چرخش کیجنسن ما انتظار پولبک داریم. موقعی که چرخش همزمانی نیست با تأخیره، حالا چه کیجنسن، بیشتر تنکانسن کیجنسن عرض میکنن، ما بعد چرخش کیجنسن انتظار یه پولبک داریم. اکثر مواقع همینه. اینجا مشاهده میکنید بعد از چرخش کیجنسن ما پولبک یا همون لگ اصلاحی رو داشتیم و اینجا بعدش در ادامه برای ما چی چرخیده؟ اسپن بی برای ما چرخیده. اینجا چرخش اسپن بی رو داشتیم. ما یه باکس اگه اینجا بندازیم، باکس 52 دوره ما اینجا شکسته شده. دقیقا اینجا باکس 52 دوره ما وقتی شکسته میشه، این لو ابتدای چرخه میشه چی؟ ولید. این لو تا حالا ولید نبود. کی ولید میشه این لو برای ما؟ موقعی که اسپن بی میچرخه و یک های 50 دوره میزنه. اینجا لو 50 دوره ما تو همون باکس برای ما میشه ولید. تا الان های و لو ابتدای چرخه بود، ولی وقتی که اسپن بی میاد میچرخه برای ما میشه ولید. سطحی هم که ولید بشه دیگه حالا زیاد تکرار کردیم، گفتیم اون سطح برای ما معتبر میشه و ما انتظار داریم که وقتی قیمت میاد به سمت اون سطح، در برخورد اول بیشتر به فکر برگشت و ریورس هستیم. در صورتی که حالا تنکانسن اون سطح رو بشکنه، برای ما اون شکست سطح ولید معتبر میشه یا تایید میشه. خب اینجا وقتی که اسپن میگه ما چرخیده و یک های 50 دوره زده، این لو برای ما ولید شده و مشاهده میکنیم همزمان شده با چرخش کیجنسن. این کیجنسن ما اینجا چرخیده. حالا چرخش کیجنسن ما بخوایم بررسی کنیم نسبت به اون چرخش قبلش که اومده های زده، یه باکس می‌ندازیم ببینیم چقدر اختلافشه. اینجا نکنید این چرخش اول کیجنسن بوده نسبت به این های ابتدای چرخه، لو ابتدای چرخه. این چرخش حالا دومش بوده، چرخش معتبر ما داریم عرض می‌کنیم، وگرنه اینجا هم خب چرخش داشتیم ولی معتبر نبوده. خب این چرخش اولش نسبت به این چرخش دومش اختلاف 30 کندلی داره، یعنی دوره 26 دوره کیجنسن نسبت به این لوه تا اینجا انجام شده. ما اگه از این ابتدای این لو چرخمون یه باکس بندازیم، از اینجا حقیقت از اینجا یه باکس 26 تایی بندازیم، اینجا میشه. خب این چرخش کیجنسن ما دورش تموم شده. اینجا دوره اول چرخش کیجنسن ما اینجا تموم شده. خب از اینجا به بعد وارد دوره بعدی کیجنسن میشیم. خب کیجنسن رو هممون میدونید دیگه، دورهاش 26 کندلیه. اسپن بیمون هم که 52 کندلیه. خب نسبت به این ابتدای چرخه تا اینجا که 26 دوره چرخش انجام شده. حالا من 25 دوره میندازم دیگه، من قبلا زیاد توضیح دادم دوستان، این پلتفرم ترید ویو خب کندل اول حساب نمیکنه دیگه. شما اگه به صورت دستی بشمرید شمارش بشه تا اینجا میشه 26 کندل. ما حالا روی چارت که میندازیم بعد 25 در نظر بگیریم چون کندل اول حساب نمیکنه. خب اینجا چرخش اوله یا دوره اول چرخه کیجنسن تموم شده. این چرخشه میشه چرخش اول در
چرخه دوم در حقیقت، یعنی نسبت به این لو ما یک بار چرخه 26 دورمون تکمیل شده. از اینجا به بعد وارد چرخه 26 دوره بعدی میشیم. پس میتونه این چرخش کیجنسن برای ما چرخش در حقیقت معتبری باشه. خب مشاهده میکنید بعد از چرخش همزمانی اسپن و کیجنسن ما یک حرکت با مومنتوم قوی و اینجا شاهد هستیم. یعنی این هایولو 26 و 52 دوره با هم زده میشه. اینجا تکمیل کنیم اگه باکسمون رو، اینجا میشه هایولو 26 و 50 دوره تو این کندل، تو این شادوی کندل با هم زده میشه. چون کنید تو این شادوی کندل با هم زده میشه. خب بعدش مشاهده میکنید یک حرکت با مومنتوم قوی تشکیل میشه و میره حالا اون تیپی سطح ولید بالاتر ما رو تاچ میکنه که حالا محدوده های 71900 میشه که حالا از قبل سطوح ولید رو داشتیم و یک ریوارد خیلی خوبی میتونه به ما اینجا بده. با یک حد ضرر قابل قبولی یک ریوارد خیلی خوبی به ما میده. در وسط این روندم به ما یک فرصت مجدد رو میده. اینجا مشاهده میکنید دیگه کیجنسن تنکانسن ما فلت میشه و ما مجدد با شکسته شدن های 9 دوره اینجا میتونستیم وارد بشیم. چرا؟ چون مشخصه دیگه کراس از قبل سعودیه، کیجنسن سعودیه، اسپن بی سعودیه. اینجا میتونستیم بعد از این فلت شدن تنکانسن با شکست لو 9 دوره وارد پوزیشن بشیم و حتی اگرم جا مونده بودیم از این ابتدا میتونستیم اینجا این ریوارد رو داشته باشیم. خب بریم یک مثال دیگه بررسی کنیم و این جلسه رو خاتمه بدیم. اینجا مشاهده میکنید دوستان کنید حالا این چرخش های همزمانی عرض کردم بین تنکانسن و کیجنسن که ابتدای چرخ هم میشه میتونیم ما داشته باشیم. این نیستش که فقط بین کیجن و اسمن بی داشته باشیم. گرچه ما چرخش های همزمانی که توضیح دادیم تو جلسات قبل بیشتر تاکیدمون بین کیجنسن و اسمن بی بود. اینجا مشاهده میکنید دیگه تنکانسن ما چرخیده با یک اختلاف جزئی. حالا اینجا اگه کیجنسن ما اینجا چرخش تنکانسن ما بوده با یک اختلاف جزئی در حد 2 کندل یا حتی کمتر اینجا در حد 2 کندل اختلاف جزئی بوده کیجنسن ما چرخیده. پس این چرخش رو میتونیم به عنوان چرخش چی در نظر بگیریم؟ همزمانی در نظر بگیریم. مشاهده میکنید حتی با چرخش همزمانی تنکانسن و کیجنسن ما یک حرکت با مومنتوم بالا رو داشتیم که اومده برای ما تیپی سطح ولید بالا رو زده و در ادامه خب پول بک زده شده، فرصت ورود داده و اسپن بی ما هم در ادامه اینجا چرخیده. یعنی وقتی اومده پول بک زده به سمت بالا با این شادو اسپن بی ما هم چرخیده و مجدد در پول بک میتونستیم وارد بشیم و این تیپی پایینتر رو بگیریم. خب بریم یه مورد هم بزنیم از چرخش با تأخیر. نکنید دوستان اینم یه چرخش با تأخیر. نکنید تنکانسن ما چرخیده، کیجنسن ابتدای چرخمون اینجا بوده. خب این گفتم عرض کردم وقتی که کیجنسن تنکانسن ما میچرخه بالاترین شادو 7 کندل نه حد اکثر بعد از چرخش تنکانسن بالاترین شادو میشه ابتدای چرخه ما، یعنی های ابتدای چرخه ما در حقیقت و با یه تأخیر زیادی اینجا کیجنسن ما چرخیده، با یه تأخیر زیادی چرخیده و حتی اسپن بی ما نسبت به کیجنسن ما با تأخیر زیاد چرخیده و این حرکت بیشتر یک لگ اصلاحیه تا یک روند ایجاد نشده و برگشت ما داشتیم اینجا. با همین چرخش های همزمانیش میتونید خیلی از این چرخش های فیلتر کنید دوستان. چرخش هایی که در حقیقت
با تأخیره رو فیلتر کنید. خب اینجا مشاهده میکنید دیگه این لو ابتدای چرخه است، تنکانسن ما اینجا چرخیده این قسمت و با یه تأخیر زیادی کیجنسن چرخیده. پس ما نمیتونستیم در ابتدا با چرخش کیجنسن تنکانسن نسبت به کیجنسن وارد بشیم، یعنی با چرخش کیجنسن. در ادامه مشاهده میکنید که بعد از چرخش در حقیقت کیجنسن با یک اختلاف کمی اینجاست، در حقیقت یه ذره اینجا با یک اختلاف کم و قابل قبولی اینجا اگه چرخش کیجنسن ما باشه اینجا میاد برای ما این های اینجا میشه، این های این های 26 دوره ما میشه، این قسمت چرخش کیجنسن میشه با یه تأخیر کمی جزئی حالا قابل قبولی اینجا میشه رو در 2-3 کندل اومده اسپن بی ما چرخیده. پس ما میتونیم اینو یه چرخش تقریبا همزمان در نظر بگیریم و یک حالا ریوارد قابل قبولی به ما داده. اینجا مشاهده میکنید با حالا اختلاف 2-3 کندل اینجا اسپن بی نسبت به کیجنسن اینجا چرخیده توی این نقطه ها، توی این نقطه اگه دقت کنید اینجا ذره این چرخش اسپن بی اینجا بوده، چرخش اسپن بی برای ما اینجا بوده توی محدوده بوده برای ما چرخیده و این ریوارد رو به ما داده. پس این چرخش های همزمانی دوستان خیلی مهمه. ما تو این جلسه اومدیم مفهوم چرخه رو گفتیم خدمت شما. خب ابتدای چرخه با های و لو شروع میشه، های و لومون خب بعدش ما چرخش تنکانسن رو داریم و چرخش کیجنسن و انتهای چرخه یا تکمیل چرخه همون با چرخش اسپن بی هم هستش که وقتی اسپن بی ما میچرخه در واقع اون های و لو ابتدای چرخه برای ما چی میشه؟ ولید میشه. اون های و لو ابتدای چرخه در ابتدا برای ما ولید نیست. موقعی که اسپن بی برای ما میچرخه چرخش معتبر داره یا های یا لو 52 دوره شکسته میشه، اون های یا لو ابتدای چرخه برای ما دیگه میشه ولید. هر چقدر که چرخش اسپن بی نسبت به ابتدای چرخه نزدیکتر باشه و همزمان باشه با چرخش کیجنسن، اون چرخش برای ما اعتبار بیشتری داره و اون سطح ولید هم برای ما معتبرتر میشه. یعنی در ابتدا ما انتظار یک حرکت با موتور قوی داریم و در برگشت در آینده اون سطح برای ما یه سطح خیلی معتبرتری میشه که میتونه قیمت بهش بیاد و نسبت بهش واکنش نشون بده و برگشت داشته باشه، چون اون سطح برای ما معتبرتره. هر چقدر چرخش کیجنسن نسبت به ابتدای چرخه نزدیکتر باشه و با چرخش اسپن بی نسبت به ابتدای چرخه نزدیکتر باشه و با چرخش کیجنسن همزمانی باشه، اون سطح ولید برای ما اعتبار بیشتری داره. خب خیلی جا هستش که تنکانسن میچرخه، کیجنسن میچرخه و ما اگه صرفاً بخوایم با چرخش تنکانسن و کیجنسن وارد بشیم سریع استاپ میخوریم. به خاطر همینه که ما به چرخش اسپن بی در چرخه خیلی تاکید میکنیم، چون در حقیقت اسپن بی برای ما چی هستش؟ روندساز هستش و اگر ما صرفاً بخوایم با چرخش های تنکانسن کیجنسن وارد بشیم خیلی جاها روی چارت ما استاپ فعال میشه. استاپ ما اینجا مشاهده میکنید دیگه. من در ابتدای ویدیو من دوستان توضیح دادم دیگه، گفتم اینجا اگه دقت کنید کیجنسن ما آمده اینجا چرخیده، اینجا کیجنسن ما آمده چرخیده، اینجا کیجنسن ما آمده چرخیده، یعنی قبلش تنکانسن ما چرخیده، اینجا تنکانسن ما چرخیده، بعدش با یک تأخیر زیادی کیجنسن ما چرخیده. ما اگه میخواستیم با این چرخش کیجنسن وارد بشیم اینجا استاپ هم فعال میشد، چون منتظر نبودیم که اسپن بی بیاد این حرکت یا این حالا مجموعه که میشه یه حالت رنج رو برای ما تایید کنه. و خیلی جا ما اگه بخوایم صرفا با چرخش های تنکانسن و کیجنسن وارد بشیم استاپ هم فعال میشه. چه موقعی مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم؟ موقعی که در جهت روند باشه. روندمون رو چی میسازه؟ اسپن بی.
موقعی ما مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم که در جهت چرخش اسپن بی کیجنسن و کراس باشه. اینا حتما دقت کنید، خیلی نکته مهمی. موقعی مجاز هستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم تو اون تایمی که هستیم که چرخش تنکانسن ما در جهت روند که میشه اسپن بی و همچنین کیجنسن و کراس باشه. اونجا ما مجاز هستیم. خب و هر جایی ما نمیتونیم با چرخش کیجنسن وارد بشیم، چون اگه اینجا با چرخش کیجنسن می‌خواستیم وارد بشیم استاپ ما فعال میشد، چون چرخش کیجنسن نسبت به تنکانسن اینجا با تأخیر بوده. وقتی چرخش با تأخیر ما انتظار حرکت با مومنتوم بالا نداریم. بله در صورتی که این کیجنسن میومد همزمان با تنکانسن میچرخید ممکن بود بیاد این تیپی سطح پایین‌تر رو این سطح بعد به ما بده حتی. ولی اینجا چون چرخش با تأخیر بوده ما نمیتونیم با چرخش کیجنسن وارد بشیم. اکثر چرخش‌های با تأخیر کیجنسن نسبت به تنکانسن بعد از اینکه کیجنسن میچرخه، یعنی لو 26 دوره میزنه، سریع ما یه پول بک داریم، یه برگشت داریم که اینجا مشاهده میکنید برگشت ما منجر شده حتی به شکست های 26 دوره و شکست های 50 دوره و یک روند به سمت بالا. پس اینا رو خیلی دقت کنید، به چرخش های اسپن بی خیلی دقت کنید. تو چرخه ما در حقیقت چرخه های مبنامون تو ایچیموکو با چرخش اسپن بی تکمیل میشه. اسپن بی برای ما روندساز هستش، اسپن بی برای ما سطوح ولید رو مشخص میکنه، چرخش های اسپن بی نسبت کیجنسن برای ما نقطه ورود مشخص میکنه. اسپن بی خیلی مهمه دوستان، به چرخش های اسپن بی خیلی دقت کنید. روی چارت تمرین و تکرار داشته باشید، این چرخش ها رو برید بررسی کنید. چرخش های همزمانی رو، هم چرخش های همزمانی بین تنکانسن و کیجنسن که ابتدای چرخه میشه، هم چرخش های همزمانی بین کیجنسن و اسپن بی که اون خیلی مهمه. چرخشش دقیقاً چرخش های همزمانی که بین کیجنسن و اسپن بی شکل میگیره اعتبار و قدرت بالاتری نسبت به چرخش های همزمانی تنکانسن کیجنسن داره. یا یه طوری دیگه بخوایم بگیم، رود کراس ها که اونم بخشی از چرخش های همزمانی میشه، و رود کراس هایی که بین کیجنسن و اسپن بی تشکیل میشه بسیار قوی‌تر و روندسازتر هستش از رود کراس هایی که بین تنکانسن و کیجنسن تشکیل میشه. ما وقتی میومدیم اسپن بی اومدیم شیفت صفر دادیم انداختیمش روی چارت، یعنی در حقیقت اومدیم چرخش ها رو با کیجنسن داریم بررسی میکنیم. عرض کردم شما برای حالت کوالیتی لاین میومدید کیجنسن رو میبردید جلوتر 26 دوره و چرخشاشو یا برخورداشو یا کراساشو با اسپن بی دیفالت بررسی میکردیم. اینم همینه، فرق نمیکنه. ما اینجا اومدیم اسپن بی و شیفت صفر دادیم و همفازش کردیم با کیجنسن و چرخشاشو با هم اینجا داریم بررسی میکنیم. منتها کاربردهای خیلی دیگه هم برای ما داره. ما از این چرخش‌های اسپن بی شیفت صفر برای تشخیص سطوح ولید استفاده میکنیم، برای تایید نقطه ورودمون استفاده میکنیم و چند تا کاربرد مهم دیگه ایم علاوه بر این حالت حالا کوالتی لاینی که شما میوردید جلو و اینا رو همفاز میکردید داره. ما اینجا اومدیم اینجا اینا رو همفاز کردیم، هیچ فرقی نمیکنه. اینجا اومدیم اسپن بی رو آوردیم شیفت صفر دادیم و با کیجنسن همفازش کردیم و چرخشش رو داریم بررسی میکنیم و همه رو توی مجموعه حال داریم بررسی میکنیم در حقیقت. و این اسپن بیو که شیفت صفر داریم خیلی برای ما کار ما رو راحت تر کرده، هم تو تشخیص سطوح ولید، هم در چرخش های همزمانی که بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه و نقطه ورود به ما داده میشه. اینو خیلی برای ما کار رو راحت تر کرده. خب امیدوارم این جلسه برای دوستان مفید واقع شده باشه. تمرین تکرار داشته باشید. این جلسه دوستان خیلی مهم بود، در حقیقت تکمیل کننده جلسات قبل ما بودش و یه جوری تاییدیه نقطه ورود رو ما تکمیل کردیم تو این جلسه. درسته که مفهوم چرخه رو بررسی کردیم ولی اومدیم تکمیل کردیم اون صحبت‌های جلسات قبلمون که مربوط به نقطه ورودمون میشد. خب تا جلسه آینده دوستانو به خدای بزرگ میسپارم.